زهرا سلام خوبی؟ چه خبر؟ چی کنی؟ چه خواهد؟ من بیام مول نیدیم خب میم رفتم جای کار بینی داشتم داری داشتم دانگاری بی درستم بی دانگار مزدگاه مزدگاه سیست یالا مجابا داری خوبی؟ آمدی؟ بله چه خبر؟ مای بود تو زنگ آه استوله خوبی؟ برو کنی چی کنی؟ سلامتی بشی براتون می ماشی جفتی گفتم سر بی تاخون ماشی بیام دنبالت ها ماشی جفتم تاکسی جفتی اومی؟ آره کار خوبی کردی در تحموره زنگ زدی گم تا چی نگیر برا این ما هم در زی دلتنجیتی بوی دست در نکنه باید هر روز هی بیسترمون بزنی ما در خدمتیم و بانکو تو اکو رفتنه باکو رفتیم به زیرنا چی ره؟ شهرزا و بوت و محسن نه بسای شویه دستت من یه نیتی نکن خیلی؟ نیتی نکن به بسای شویه این دست من بجور بسای او دست من بسای یه این که ایتی نمشک باید به سایشی ستو؟ اینطوری اینطوری؟ به صورت می بزنی؟ آخیش چرمی پیش خست آه خیلی خیلیش برو باید تبشی بفرما چه خبر؟ سلامتی چای بریزم برات بخوری مرسی عزیزم سیازی تا هم بزن زیرو نه والا خیلی آدرس مدرسه دور تا بگه تا برم الان بیان ده آن رو هوا آفتابیه ده بهونه هم نیا الان نمیتونی عزیزم آدرس مدرسه شبنه داخل دستم تا الان سوار ماشیم برم دور تا بیان اتفاقا رفتن اردو تازه معلم زنی هم زد بردیم شو اردو من یه شهر دیم چه رفتن اردو؟ دوش بسینی رفتن تا یه 4-5 روز نمو اردوه به طوری نیست آدرس مدرسه شبنه تا خون برم معلمش پرس کنم نم اردو کوه ساز زنگ داشت بزن امیر زنگ داشت بزن باش حرف بزن نه آدرس مدرسه شیخان خود تو تا مدرسهش داری یه بار یه حرفی نباتی زنه آخه گوش بجه بسته ناراحتی بوی چیزی نکنی من میخوام برم دورت بیارم تو ایغار نیست ما و من یه خبری و من اتفاقی واسه چه ایتون ناراحت و بگی نمیگی نه اصلا ما خوب چیدی خراب لای چی آیا پرستی کنی هر بارم تو به اونه یوری او روزی مدیلا خود زنگ نزیران چه گو امروز هوا آفتابینه بارونیه میخواستن صدای گوشینه نشنفتم تا خدای باشه عرضه جلومون مصرانه نشنفتم من اتفاقی استیش بسه نیخه بود نه چه اتفاقی تو بگه قشنگ معلومه چیه اتفاقی واسه مخمم حالی موبی متوجه و بیرون هر موقع پرسشی کردم یا گفتی بارونه یا گفتی نونم سرما خرد خانم اجازه وشنی بیایی یا گفتی یا الان چیگوی اردوه تو بی مثلا سیت و ما نیگوی
من مریض چی و بیری چه نیخه ایما بدونیم من مریضی چی داره ها الان هم که پرسد چردم سرم داد زیگی نانم نه و نیخوام فلان بهما اما گفتم اله کنه تو الان ایتن قارنی و ما فکر نیکنیم ما خون متوجه و بیان چه یه زریانی پیش اومه یه اتفاقی پیش اومه پس تجربی ها؟ اطلاع ما علایتیشه نه هیچ پس تجربی یا بلای سر الله مرد نه چون چه اولین بارم بیتونه با مجد بابا عصبانیت حرف زیم ده نترسم خما کنترل کنم سیمی ناراحت و بیناسی به هونه نیالا کنه یا اصلا جلو خموزن درش بزا ساعتی بشن یه دفعه حقیقت بگو خطا خالی بکن یه بار حقیقت بگو که هم خیالی ما راحت بو هم خیال تو بگو من اتسوی ها؟ اصلا یه چیزیه اصلا قابل درش نیست ما خلا خوم نترسان درچش کنم سیمی سیم سخت چه سی تو بگم ایشان آدم دقیقه هر روز جوری کنی ننای ما ایگوی بگوش نی با یه مسئله اینه مهم یه مسئله اینه ایتونه قایم بکنی تا چه خیلی مثلا هم ایتونه هی ایمانه بنی سر کار ایمانه بپیتسونی یه بار زریانه بگو تا ما بدونیم من مطمئنم حتما یه مریضی چی داشت نیخه به ما بگوی اگر مریضی چیزی داره پیلی خواهی هزینه بیماری زیاده بالاخره یه کاری کنیم یه جایی هزینه ش پیدا کنیم زوری کنیم منه همیه نه درستی گم نه اشتباهی کنی اتفاقا خیلی هم سالمه خب پس نیگوی اتفاقی هم چسیش واسه و نفع خوش بی فقط نمیاد چه هم سخته چون ملا سیخون قابل قبول نبی نخواستم بگمش خواستم یه خورده ای با خون چنار بیایم داخلی وضعیت چه هستم هر شای جیروم اصابم خوردی بود سیمی نترسان در چش کنم اصلا الان ستوریسی بگمش یه چم سخت سی بگو طوری نیم بگو منم یه دفعه مشکل تا بگو ما نه خیال من راحت بگو یه دفعه مشکل تا بگو تا حلش بکنیم یه چیز حل می حالا بگوش و بالاتر یه هم حسه ها؟ بچه ساکت آسی نه ستوریسی بگمش مجو تو خیمان دغمر چردی پزیتر بگو ایما خدمه ای بلا تکلیفی داره الان ندور منه تا اینطور میگم مثلا بگو الان ندور من میگم موضوع سیما بگو حتی شوخی مسئله هم خوب نبی الان ندور من راستی چه اتفاقی واسه چی سیما نیگویی حالا ایخه بدونی؟ ها ایخوام بدونم من نیخوام بدونم روزی که الهه و دنیا اومد چند نفر ده هم هی گوی چه؟ هی دربای چه صبح نکنه هی الان راستی گوی چی گوی الهه ندور منه خب بتاسید بگو من گویسی بگوش مجرد تو واسه توضیح بریم نیتون اصلا خیلی که الهه ندور منه خط میگو ای خیلی موضوع سنه که تا حاضر و بی حرف بزنی موضوع سنه که حاضر و بی حرف بزنی چی بگو الهه دور من نیسته تو موضوع واقعیت بگو واقعیت تو موضوع اصلی هم همینه
حالا من جیز چیری توضیح برم نه چه خبر هستن یعنی چه لعنت برم روزی که داخل بیمارستان بیریم چند نفر ده هم اومده به تیه شو دنیا اومد بعد همون روز یه چیز پیل نراشت به تیه من مرده به دنیا اومد حالا اجرم اومد الهنه یعنی این هبی اومه عوضش چه بابا می که به دنیا اومه بی مرده بی عوضش چه تغییرش داد بعد من هم فکر کردم الهه خمه جا پوش کردم تا این موقع ایسه دوازشو خوبی صاحب همو با او واقعی الهیه این پیا ای اومه کمه چه دونست چه مثلا الهه این خشه من نونستم خواست پیل برو و خاله اجرم الهه تیمه بسونه ما قول نکردم تا دی ان ای و آزمایش و همه تی همه اجروف دم تا راستی کن این خوش بی و میسه خانومه سایت زیانی پیش اومد چه سیم نیگویش میده تو قصد چی رو بسه یه چی داره باید شده عوضی کنه خداسی هم یه سید نگفتم بشو خبره کورو وطنو میخوای الان برای با خالت چند جرد کنی؟ نه رای جرد کنی نه ناراحت برو بدش خیلی ناراحت بودم هم به ناراحت نبود دی خیلی هم سخته من مثلا الان میشد چون خسیته ده خیلی سنگ دله حالا گفتیم دوی تیتن نوری وی بهتره ستوی تربته یه چیدن وای عوض کنی تازه یه بلای دی و سرم اوه چی در مقابلش هیچی بیره ستونی اومه سیمو بو گفتی من مجبانه جوردی من بود نیربی گفتم دوباره ایای سیشا درد سر درست تو درد سه نهایت اشتلاف تجرفتی میرو واسه دوی هم تنیر ازیتی چه به خاطر ما تا اصلا چای ما دوری تو بود میری بی جو میری بی حالا مشکل فقط دویته یه نفر ترچه کنه چی کنی؟ اینی قبل پیل دارن خشاخشو هیچی نیگون آدمه چو کارلی انجام میدن رضا نبی، موسى نبی، مجدبا نبی، بوت بی من نبی اما آرام نیسی تو فقط زالت و میزار خود اچه میره تنیش ناسی شو چی حرف لیزن ایش ناسم شو تا یه چیز زنده ای کنم چندی نقشه چش سیخمو ولی نباید قبل تاسیسی یومه سی بوت و جوتی گفتی تا حلش کنم مشکل تا ایسی به نظر تو مجدبا رفت و کورو خیلی خواهم خراب بود زله میرانه رو با خاله اشرن زرد میه اتفاقی بیفته باشن زرد من حق شده تا بزنش خسی هم یه نی گفتم الان یا برو با خاله اشرن زرد کنه واسه دوباره هم ایگو به علت ضرب شتم ناموس مردم یومه نامیس مردم اذیت چه؟ نه دیگه مجدبایی نیست ساده نیست اول خنا آروم میکنم سه نقشه ریزستیش نه آدمی چه بسر جلو تصمیم بجرم مخوام اینقدر شد چه ببینم چه اصلا نترسم خما کنترل کنم فقط خواستم یه بلای سرش خفا بگیم تو استورم حیات خواب خیلی در گذشت خنا و رانا من هم مجبا بود
ناراحت نبود. اما سلیم کتت نمونم موجوان اتفاقی سیش بیفته ظلمه شیره و بابا و حال بیلشون رفته دقیقا و همین ریاکشن شوی ترسیسم من گوش نیدم زنه بزنم روی کارش تو باید کنم روی کارش تو باید کنم گو یعنی عقل تصمیم ازولانه نیچه بود شاید گوشیشو با خوش نبردم بردشه؟ نبی داخل گوشی تو بی کنی رفتی بی کورت زنگ زن جواب نیدی شماره سابقه با سلام کو زیب اصلا شماره سابقه با کوی شمارش نه ملت راست کو سیت به هم ریخته ای پس سیت نو شماره سابقه با میخوام برم تشکارش دار شمارش نه بردش شماره سابقه ایگون با اون اگه شمارش نه میخوام برم باش صحبت کنم فقط شمارش برم یه شماره قبلا وش داشتم الان هرچی ایوی نیست می چلی دته شریکش بیسیرم شریک شن خبرش نه فعلا آدرسش کنه نه پما بگم آدرسش کنه نه بلرمشه محبون نبدهش بوی خب نه بلرمش چه کنم پما بگم هونش کنه زندهش کنه این همه سال یعنی همین سنو ما همین الهان ارداش بوگی دور منه این همه سال نیو مسراقش الان اومه یه دفعه ارداش بردش من هم چیزی بو ایما یه سال داخل باغش زندگی کردیم فکر کنی الکی اجازه دایم ما رو زندگی کنیم هیچ چراوتی هممون نیستی خوش قبلا اومه بی دونست ولی سی ایمان نگو شماره شبون کارش دارم آدرس شبون خوام برن کارش دارم گوشی منه گوشی اصلا نه شمارش هم حفظ نیست سر سیم کارت ما بی سیم کارت من ایش کنم اما سی تقصیر همون اکرمه یعنی خون درست چی کنم خاطره الان دنبال سی جردی خون دونان سوش کنم خب الان چه داری خیلی چه کنی؟ چی خیلی تو؟ ولی چی جردی؟ فتنا خاطر سیما بگه منه چی خیلی تا ورد به نایمو همه ایزر سر همون اکرمه دیگر میگه ادب نکردم هر چی خواستم کوتا بیام ده بسته بله تو باید که بناتایی چه بله بگه ندید چی بله جردی؟ بلون کتا سیش خب چی خیلی بلون همش تقصیر همون اکرمه بگوی ازلری که تصمیم ازولانه نیجرم نه چی کنم شیرو بله اصاب ندارم بیشتر جا مثلا خبرک کن 7 سال آزیتا و آسا زحمت کشی سی دوار الان یه دفعه برداشت بردش من همچین چیزی بو اتفاقی چی وست؟ مثلا الان خبرک چی کنی؟ رفتی دادگاه شکایت کردی اصلا چیزی نوشتی؟ ها رفتم دادگاه دی ان ای هم گرفتن
دورو آقا بی ای خیلی بگوی چه دادگاه با هزانت چه به تو هزانه چه سیتی با ابراهام وقتی که این همه سال تیت زندگی چه با هزانت چه به تو سکن و مگو گا حق و زحمت ایدمت آقا ای دوار مالی آقای ای آقا اوس شرایطش نراشته بتنه جو پوکنه الان شرایطش داره باید بریش من احترام بعضی وقتا شاید هفته یه بار ماه یه بار اینطوری ببینیمش هم گفتم درستن یه خامک ببینیمش چه وابسته شو سیتی مسئله نسیمه نگفتی سیتی مسئله به مهمی نسیمه نگفتی مثلا الان چه معلومه هیودین تیجاری چه برای سر وقت خاله اجرن تا اگه یه نبم بگفتی رفتم یه وچیلی جرفتم هزانه دوره نیا بهو ایگون فکر کنی هزانت ایدن و من در حالی که علیم زندونه در حالی که خون هیچ کاری تینه آرام مستقل هم نیستم پیلتی هم معلوم نیست کری بیارم تو سیتی و من نگفتی سیتی این موضوع و این مهمی اصلا من همچین چیزی ممکنه تو باید و من بگفتی باید برفتین دنبال وچیلی باید و به او بگفتی یه وچیل خوبی جرفتین سر پرونده این مشکل حلی کردیم الان ایمات سرش بکنیم ما کار چردم بی قبلا یه وچیل پایه‌اش دادگستری هم بی خب مال پروندهش هم حسه کلن من همه دادگاه هم رفتیم من چند تا شهر در رفتم الان بردم چند جایده دی ان ای اش رفتم گون شاید درو چردمون بردمش من استانل بعدی نه وردم استان خمون من چند تا استان آزمایش اش رفتم که باقا ای بچه مال ای آقای باید بیش من بگم این یه چی در زفت کنم اون موقع شاید حق داره تو اصلا باید بیومه بگفتی بچه مال اونی باید بیومه اینا بگفتیه یه تحصیل منه قبولم دارم ولی خب نترسم حالا هضمش کنم مجبوری به یه نظر نه سیلش کو سی اله هم بهتر رو بی معنی بینید اچم سو اله بوم آزیتای چه همون بهتر شد دوی بوش بردنش یه همه بده واسه شوه اله چند تا دیجو داره باشو اصلا ایقا سر شلوغا بری چه اصلا ده فیلم نم نیکنه فکر کنی سخته یه قرص سردردی بیابم طبعا دارم اوی دونستم یه مشکل سختی پیش اومده یه همه مشکل به من قایم میکردی حداقل همون اول بگفتی تا این چند روزی ما اینقدر اذیت نبودی میخواستم یه مدتی سیتو عادی و بوی نبود اله اوس سیتو بگم نه ایچی یه دفعه بیام یه نبگم الان خیلی چکنی هیچ همچه کن حدزاش امتره خیلی هم خوشبختره من ده نخوا زحمت بچشم نه هیچ سیتی بچه مردم ها بخوام بیار رو زرد کنم صبح میگی دوی با اون بیا چیده یم تو نه دوی منی نه با اون منه برم بچه مردم ها تحویلش دام هرچه بود ایخواد تایی دوی با اون اصلی خوش زندگی کنیم چقدر زحمت کشید چقدر اذیت و بی سر ایدوار آخرش ایطوری به همین راحتی هزانت چه یه نفر ده بیار باید اگر ما یه بلایی به سر اکرم نوردم که هیچی هم داخلش نبود چند نفر ازیری کنم سر وقتش تا اصلا پلیس بفرسته سراغه غیر از اوسه چه یعنی سر ویلچر و رب راه
تو برای قانونی پیش نیاری. مسئله نه مسئله ای که به راه قانونی پیش بره. راه قانونی ایگه راه قانونی همیه بی که دی ان ای جرو ایگه دوار مال خوش نبی پا قانونی خاصه بکنه پا قانونی ها چی کنه. خب فرض که تا اصلا رفتی اچما یه بلایست شو بردی و سومه جو بسر زندون سیمه عادی تازه کنی میره مثلا اما عادی تازن ایتا این چه کنی؟ حرف بی خود نزن. یه رای مدرک جوری باش ای بوشم زندون لازم نیست کسی نزیر کنی. چه مدرکی بیاریم ها؟ بلایی که یوستر ایما اوه بلایی که یوستر خانواده ایما اوه با همو بلا نوسترش بوری. کسی چی ای کار دیکنه حتما یه آتوی داره بر دست کسی باید تعقیبش کنی یه سوتی تیاش بجوری که مدرک بزوری بوشم زندون نه چه برای آدم از یکنی بفرستی سالش تای بلای سرش بیاره و سن بیاد تنه بجوری بوم زندون یو هونه نیستی آزیدان ازی و بدبخشه دوارش ازی و ریسی قصد داشت آزیدان مسموم کنه همش نقشه ای چشیسی آزیتا لباسه چه او گده حق نوری بی داخل ای تو منت سقدر یه ایمان ازیاد چه خواهی دونه نه وای خواهی دونه خود انوت بلایلی و سری او چی نو مسیمو بگو چه تازه و خجرو فقط قضیه الهه نگستیمو یه باید تاوان بده باید تاوانش پس بده تاوانش پسی در از راه قانونی نه چه برای آدم ازی کنسی ها تا حالا نه آزارم و کسی رسید نه کار با هیچ که داشتم ولی غیر از یه پاپوشی درست کنم سیش غیر از یه پاپوشی درست بکنم سیش که حبس ابد برسیش موجه باید بیت تو یکم سه برم مواد برم منم داخل چیفش زنگ بزنم پلیس بیا بجر برش لازم است اصلا تا مواد بنیم چیپش یه خوش معلومه خیلی خطرناکه تو فقط چند روز اینه تحقیق کنی فهمی آتوی داره مدرک وشجی روی بوشم زندون زنده ای الیچی سی خود درد سر نخر زنده ای ایمان کلان خراب چه حقش نیست هیچی آزاد بجرده حقش نیست اصلا تو خود هیچ مدرکی وش نوری؟ من مدرک لیچ باش دارم اونقدر قوی نیستن چه بخواه بوشم زندون فقط ایتر زریمه پس بده حتی نمونسک طبعا یک کسایی دارم دوره چی؟ اصاب نخود شدی؟ چی غذا ترشینه خب مثلا الان تو فشکنی غذا نخری اتفاقی بته؟ لایه اجرده؟ با بشینی یه فش درست حسابی کنی بخون باش چنار اومم باش با تن چنار بیو من همین الان گست نمیخوام را غذا بخورم الیچی هم برم فیزر رو بسیتیه من 7 سال جا پوش شدم ایسو دو خیرش گذاشتم
مش مغايدو زيان بارا سيمي زيان اینو با دیگه رایت روشی داشتی؟ به خودش شدی همینه بیا بداغ کنی؟ بیا الان ساعت خیلی دوانی خدا باشه وقت با هم باشه باید رفرستم و بیا تو نبود هم یه دقیقه بداغ کنم بیا هر باز مفش ناراضی نه عزیزم به اسم شا تازه‌ای داره لا لا حاجة خدها فوقه بس فرجني بیا غذا بخیر دیگه آب از سر ما گذاشته های تعاونی شو بیا بیا استاذ ما بیت غذا میخریم بیا رو مجو زیگان تازه نخردم علیه چی بونه میا اینه میا بونیل نه زیگان تعاونی نشا بخیر بچه تو دارم ای گوزنم بیا بخیر بیا غذا بخیر بیا رو یه روغن داره چایی که بیا اومده باش چنار اومده تن با باش چنار یه قضیه مال خیلی وقت پیشه بیا دا غذا اومد را تزارتون نبخیم وقتی گوزنم نیست خب حالا اوضاع نشستی ما تعمونی رو بخریم ولی بیا بیا رو
Gostamos